چرا بعضی ون پیس رو هیت میکنن؟ دلیل خیلی زیادی وجود داره که یه عده خیلی زیادی از آدما از این انیمه جذاب خودشون نیاد که قرار کل این نکات رو با هم بررسی کنیم که احتمال خیلی زیاد شما هم با من هم نظر باشین. خب دلیل اول به نظر من قسمت‌های زیادشه که خیلی ها رو این موضوع اذیت میکنه که باعث میشه سمت این انیمه نرن، چون جدیدن محتوای شورت و کوتاه زیاد شده که باعث شده خیلی عادت کنن به محتوای کوتاه و نتونن تمرکزشون رو توی یه چیز طولانی بذارن و مطمئنن حتی برایشون سخته که یه ویدیوی 20 دقیقه‌ای ببینن. فندوم تاکسیک. دلیل دومی که خیلی ون پیس رو هیت میکنن به خاطر وجود یه سری فندوم تاکسیکه که تا یه سری میرفتن میگفتن این انیمه مورد علاقه منه، یهو میپریدن بهش و میریدن به انیمه مورد علاقه اون طرف و میگن تو وان پیس هست این چیزا چرت و پرته، وان پیس نیدی ببینید انیمه چیه، تو وان پیس هست آشغال نبینه، از اینجور چرت و پرتا. گرافیک پایین. یه سری به خاطر گرافیک پایین اوایل انیمه علاقه‌ای به این انیمه نشون نمیدن و یه جورایی وان پیس به دلشون نمیشینه که با شاهکاری که این اواخر توی انیمیشن استودیوی سازنده وان پیس خلق کرده نظر یه سری رو عوض کرده که تونسته کاری کنه که یه سریا به این انیمه رو بیارن. آرت استایل عجیب و غریب. یه سری از آرت استایل کاراکترهای وان پیس خودشون نمیاد و براشون عجیبه و یه جورایی حق هم دارن، چون استایل کاراکترهای وان پیس یه جورایی عادی نیست، ولی خب این یه اشتباهه، چون وقتی وارد داستان بشین و دنیای بزرگ وان پیس رو درک کنین میفهمین که اوکیه که از هر نژادی توی دنیاش باشه. ترند بودن هیت کردن وان پیس. یه سری برای اینکه خودشون متفاوت باحال جلوه بدن شروع به هیت دادن به وان پیس میکنن که اکثر اینا سنشون 9 تا 14 ساله که کلا سر به سر این قش نذارین چون کودک آزاری کارو بدیه. داستان بد. یه سری فکر میکنن که وان پیس فقط راجع به یه پسر لاستیکیه که میخواد پادشاه دوزای دریایی بشه، ولی به جرئت میتونم بگم که داستان وان پیس فراتر از هر چیزی که میتونید تصورش کنید و هر چی جلوتر میرین رازهای تاریک و دارک زیادی رو متوجه میشین. و البته یکی از خوبی‌های وان پیس اینه که همیشه آرک بعدیش بهتر از آرکیه که الان میبینید که این فوق‌العاده است و اون هایپتون همیشه بالا نگه داشته میشه. تعصب سر انیمه مورد علاقه. همونجوری که فندوم وان پیس با تعصب زیادشون یه سری رو از این انیمه زده میکنن، طرفدارهای تعصبی بقیه انیمه ها هم به وان پیس و هم به انیمه مورد علاقه خودشون آسیب میزنن و چون انیمه خودشون رو خیلی دوست دارن فکر میکنن که وان پیس آشغاله و وقتی وان پیس یا هر انیمه نمره بالایی میگیره کلی فشار میخورن و سعی میکنن نمره اون انیمه رو پایین بیارن به جای اینکه از هر دو انیمه لذت ببرن. پیسینگ بد. پیسینگ یا همون سرعت روایت کند داستان وان پیس خیلی ها رو همون اوایل خسته میکنه که تو آرک اسکایپیا این موضوع به اوج خودش میرسه که خیلی ها تو همین آرک وان پیس رو دراپ میکنن و دیگه هم سمتش نمیرن که البته واقعا حق هم دارن. این پیسینگ بد خیلی رو مخ عذاب آور میشه از یه جایی به بعد و کاملا درکتون میکنم سر این موضوع که البته جلوتر رفته رفته پیسینگ وان پیس بهتر میشه و یه سری آرکا رو طرفدارا سینمایی کردن و بخشای اضافیشو حذف کردن، پس میتونین از اون سینمایی ها هم استفاده کنین. هند سرویس خیلی زیاد. طرز بدن و لباس پوشیدن کاراکترهای این انیمه یه سری رو آزرد خاطر میکنه و باعث میشه یه سری سر همین موضوع سمت این انیمه نرن. محبوب بودن این انیمه. یه سری انیمه ها به خاطر محبوبیت بالاشون هیت میگیرن و بعضیا اونو overrated میدونن و بعضیا هم به خاطر محبوبیت بالای این انیمه یا هر انیمه دیگه‌ای سمت اون انیمه گارد میگیرن که نبیننش، که البته این موضوع برای یه سری از افراد ست میکنه. در کل دلیل برای هیت شدن وان پیس زیاده که خیلیاش مربوط به خود داستان و انیمه این انیمه نیست. بیشترین هیتا به خاطر همین موضوعاتن که قبلتر بهتون گفتم. نظر شخصی من اینه که این انیمه واقعا شاهکار تمام عیاره، یعنی من خودم یه زمانی هیترش بودم به خاطر آرت استایلش که بالاترم گفتم، ولی وقتی دیدم فهمیدم که اشتباه میکردم که به خاطر آرت استایل خودم از دیدن این انیمه فوق‌العاده زیبا محروم کردم و حتما اگه میشه یه شانسی به این انیمه بدین تا با ماجراجویی قشنگ خدمه کلاه‌اسیری ها همراه بشین و شاید بعد دیدنش نظر شما هم مثل من عوض شه به خاطر هیت کردنش. و اگه با من موافقی با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کن تا ویدیو بعدی
خداحافظ.